سلام دوستای نازنینم، به کانال آینه عبرت خوش اومدید. امشبم یه داستان جالب داریم در مورد یه دختر جوون و اتفاقات عجیبی که براش میفته. داستان رو از زبان خودش یعنی سلماز براتون بازگو میکنم. من توی یه خانواده 4 نفره زندگی میکردم. یه خانواده داغون و فقیر. پدرم معتاد بود و بد اخلاق. زندگیمونو به گند کشیده بود. برادرم که از من کوچیک‌تر بودم کم کم داشت میشد مثل بابام. مدام با رفیقاش قلیون میکشید. اما مادرم همه زحمت زندگی روی دوشش بود. صبح تا شب توی خونه مردم کار میکرد برای یه لقمه نون. برادرم مدام اذیتم میکرد و به هم زور میگفت. باید همیشه براش قلیونشو آماده میکردم. میومد خونه براش حتی باید جوراباشو در میآوردم. اگه این کارا رو نمی کردم اذیتم می کرد. از دستش دیوونه شده بودم اما نمیتونستم چیزی بگم. همیشه احساس تنهایی می کردم. دوست داشتم با یکی باشم، با یکی حرف بزنم. کمبود محبت رو حسابی احساس می کردم. یه روز برای خرید خونه رفتم سوپری سر کوچمون. اون موقع 19 سالم بود. تو مغازه یه پسره نشسته بود. ظاهراً یکی از بستگان صاحب سوپری بود. از اون به بعد چند باری که میرفتم اونو اونجا میدیدم. ازش خوشم اومده بود. اونم انگار همین حسو داشت. یه روز وقتی خرید کردم شمارش رو گذاشت تو پلاستیک خریدام. گفت من قصد مزاحمت ندارم، فقط بهم پیام بده. من بهش توجهی نکردم چون از این کارا خوشم نمیومد. شب خیلی بهش فکر کردم. دیدم شاید این بتونه تنهاییمو پر کنه. در واقع 1 هفته فکر کردم تا آخرش بهش پیام دادم. اسمش سینا بود. دانشجوی ارشد تاریخ. پسر خوبی بود ولی خیلی فشن بود. به ما نمیخورد. میدونستم اگه بخواد قضیه‌مون جدی بشه مامانم اصلا قبول نمیکنه. بالاخره با هم دوست شدیم. خیلی با هم خوب بودیم، همو دوست داشتیم. جبران همه محبتایی که ندیده بودم و برام میکرد. بعد از یه مدت گفت سلماز میخوام بیام خواستگاریت. من انقدر ذوق کردم گفتم یعنی میشه من و تو برای هم بشیم؟ سینا تنها پسر خونه بود. یه خواهر کوچیکتر از خودش داشت. بابا مامانش هم فرهنگی بودن. من با مامانم صحبت کردم. مامانم دورا دور میشناختش. قبول نکرد، گفت اصلا حرفشم نزن. بالاخره با هر زحمتی شد مامانم رو راضی کردم که فقط برای آشنایی بیام. راستش روم نشد به سینا بگم تیپ فشن نزن. گفتم شاید خودش بدونه، اما از شانس من اون شب سینا تیپ فشن داغونی زده بود. مامانم وقتی دیدش اصلا قبول نکرد و گفت دخترم رو نمیدم. من و سینا یه مشکل اساسی و بزرگ دیگه هم داشتیم. دینمون و اعتقاداتمون با هم فرق داشت. یعنی سینا بعداً دینشو تغییر داده بود. اینو خیلی دیر بهم گفت وقتی که عاشق هم شده بودیم. وقتی بهش گفتم چرا زودتر نگفتی، گفت نمیخواستم از دستت بدم. ولی بهم گفت اگه قبول کنی با من ازدواج کنی دینمو تغییر میدم. منم باور کردم و گفتم باشه. بارها اومد خواستگاری و مادرم قبول نمیکرد که نمیکرد. تا اینکه یه روز بهم یه پیشنهادی داد. بهم گفت سلماز بیا 3 ماه تابستون رو با هم باشیم. بریم شهر ما. آخه اونا ساکن یه شهر دیگه ای بودن و سینا به خاطر دانشگاهش توی شهر ما زندگی میکرد. گفت 3 ماه با هم باشیم. اگه از هم زده شدیم و خوشمون نیومد از هم جدا شیم. من ساده‌ام که شرایط خونه خودمون رو میدیدم قبول کردم. اما یه روز رفتم خونه یکی از دوستام. نمیدونم چطوری شد که همه داستانمو براش گفتم. اونم شنید و حسابی عصبانی شد. کلی سرم داد زد. بعد از کلی دعوا که آروم شد با هم صحبت کرد. گفت تو فکر مادرتو نمی کنی؟ این همه با بدبختی تو رو بزرگ کرده. تنها دلخوشی مادرتی.
چطور میخوای ولش کنی و بری؟ به هم گفت میدونی معنی این که از هم زده بشیم یعنی چی؟ من واقعا از چیزای دیگه خبر نداشتم. گفتم نه. همه چیزو برام توضیح داد. بعد گفت دوست داری 3 ماه پیشش باشی و تهشم با یه بچه راهی خونت کنه؟ راستش من وسایلم رو جمع کرده بودم که فردا با سینا برم، اما با خودم کلی فکر کردم. گفتم اگه برم مامانم دق میکنه و حق با دوستم بود. بعدم معلوم نیست چه بلایی سرم بیاد. برای همین زنگ زدم و به سینا گفتم که نمیام. فهمید خونه دوستم هستم و اون یادم داده. گفت گوشی رو بده بهش. دادم. اونم هرچی از دهنش در اومد بار دوستم کرد. البته دوستم هم کم نیاورد و جوابشو داد. بعدم به من گفت بمون ور دل همون دوستت، منم براتون دارم. و بعد قطع کردیم. از اون روز به بعد گوشیش خاموش بود. خدا رو شکر میکردم که با دوستم مشورت کردم و اون نجاتم داد. اما از دوری سینا داشتم دیوونه میشدم. چاره‌ای جز فراموش کردنش نداشتم. گاهی اوقات از اینکه دوستم باعث جداییمون شد ناراحت میشدم، اما باز یادم میومد که چه بلایی قرار سرم بیاد خوشحال بودم. یه مدتی گذشت. یه دختره به اسم ریحانه هم اتاقم شده بود توی دانشگاه. یه پسر عمه داشت اسمش عرفان بود. منو با اون آشنا کرد. منم از سر دلتنگی و تنهایی باش دوست شدم. عرفان پسر بدی نبود. من دیگه حس و حال عشق اول رو نداشتم، اما به عرفانم وابسته شدم. چند ماهی گذشت و بهم پیشنهاد رابطه داد. من قبول نکردم. گفت باید دوست داشتنتو بهم ثابت کنی. بعدش نمیدونم چطور شد که قبول کردم. اصلا نمیدونستم دارم چی کار میکنم. یاد حرفای دوستم میافتادم، حالم داشت از خودم به هم میخورد. بعد از یه مدت دیگه دوباره همون پیشنهاد رو داد و گفت اگه قبول نکنی و نیای همه چی رو به مامانت میگم و آبروتو میبرم. من دیگه دستم به هیچ جا بند نبود. نمیدونستم چی کار کنم. رفتم. چند روز بعدش احساس کردم همش حالت تهوع دارم. خیلی حالم بد بود. بعد از چند سال دوباره به دوستم زنگ زدم و همه چی رو بهش گفتم. بلافاصله زنگ زد. دیدم داره گریه میکنه. گفت بالاخره خودتو بدبخت کردی؟ چرا به حرفم گوش ندادی؟ چرا؟ منم گفتم هنوز که چیزی معلوم نیست، فقط یه خورده حالم بده. دیگه نفهمیدم. دوستم داشت گریه میکرد و گوشی رو قطع کرد. داشتم میمردم از اینکه چرا بهش گفتم که شاید به مامانم بگه. فردای اون روز برخلاف فکری که کردم اومد پیشم و منو برد دکتر. خدا رو شکر اونی که فکر میکردم نشد. از اون به بعد تصمیم گرفتم به حرفای دوستم گوش کنم و این راهو ادامه ندم. این داستان رو فرستادم برای اینکه درس عبرتی باشه برای همسن و سالای خودم و بگم هیچ وقت گول سادگیتون رو نخورید، حتی اگه توی سخت‌ترین شرایط زندگی بودید. به حرفای بزرگترا و کسانی که تجربه بیشتری از شما دارن گوش بدید و نذارید عشق کورتون کنه. خب دوستای نازنینم، امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. نظرتون رو برام کامنت کنید. همه رو میخونم و جواب میدم. یادت نره لایکت بهم انرژی میده. تا ویدیوی بعدی در پناه حق باشید.